در همون زمان حرکت ابا عبدالله علیه السلام کسانی بودند که اگر با اونها در باب این قضیه صحبت میشد که حالا قیام کنیم و میفهمیدن که این کار به دنبال خود مشکلات و دردسرهایی را دارد، میچسبیدن به تکالیف درجه 2. کما اینکه دیدیم همین کار را هم عده‌ای کردند. اینهایی که با امام حسین علیه السلام نیامدند، حرکت نکردند، در میان اینها آدمهای مؤمن متعهد وجود داشت. اینجور نبود که همه اهل دنیا باشند. در بین این سران و برگزیدگان دنیای اسلام اون روز آدمهای مؤمن و کسانی که میخواستند بر طبق وظیفه عمل بکنند بودند. تکلیف رو نمیفهمیدند، تشخیص نمیدادند، وضعیت زمان را نمیشناختند، دشمن اصلی را اشتباه میکردند، کار اصلی و محوری را با کارهای درجه 2 درجه 3 و این یکی از اون ابتلاعات بزرگ دنیای اسلام بوده است همیشه. امروز هم ممکن است ما دچار اون بشویم. اون چرا که مهم است او را با چیز کم اهمیت‌تر اشتباه بکنیم. باید وظیفه اساسی را که قوام و حیات جامعه به او هست او را باید پیدا کرد. لحظه رو باید شناخت، نیاز رو باید دانست. فرض بفرمایید کسانی در کوفه دلهاشون پر از ایمان به امام حسین بود، محبت هم داشتن به اهل بیت، اما چند ماه دیرتر وارد میدان شدن، همشون هم به شهادت رسیدن، پیش خدا مأجورند، اما کاری که باید بکنند اون کاری نبود که اونها کردند. لحظه رو نشناختند، عاشورا رو نشناختند، در زمان اون کار رو انجام ندادن. اگر کاری که توابین در مدتی بعد از عاشورا انجام دادن در هنگام ورود جناب مسلم به کوفه انجام میدادن، اوضاع عوض میشد، ممکن بود حوادث جور دیگری حرکت بکنه. این مهمه، لحظه، شناسایی لحظه ها و انجام کار در لحظه نیاز، این خیلی چیز مهمی است.